سلام عرض میکنم خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. همین الان مسابقات UFC 311 تموم شدن و خواستم بیام خیلی سریع در مورد نتایج و فایتایی که توی این کارت برگزار شدن یکی یکی صحبت کنم. در مورد تموم فایتای این کارت صحبت میکنم. از مین ایونت که فایت اسلام مخاچف و رناتو مویکانو بود شروع میکنم، میرم تا فایت آخر، چون که میدونم اکثر بچه ها دوست دارن اول در مورد مهمترین فایت های این کارت بشنون. بچه ها قبل از هر چیز یه چیز کلی بگم در مورد این کارت خوبی بود، ولی متاسفانه مصدومیت آرمان ساروکیان که باعث شد از فایتش مقابل اسلام مخاچف کناره گیری کنه ضربه خیلی سنگینی به این کارت زد. یعنی به محض اینکه آرمان ساروکیان مصدوم شد اون هیجان اول خداییش من نداشتم. مطمئنم خیلی ها مثل من اینجوری فکر میکنن و همین امروز هم وقتی که ماخاچف داشت وارد کیج میشد و همینطور رناتو مویکانو، همه هیجان داشتن، ولی اصلا وقتی که فایت شروع شد اصلا انگار من یه جورایی میدونستم انگار سریع تموم میشه و هم تو دلم میگفتم خدا کنه تو راند یک مثل فایت بابی گرین و نمیدونم دن هوکر تموم نشه، چون که اون دوتا هم قشنگ همینجوری مقابل اسلام مخاچف باختن و واقعا اسلام مخاچف نشون داد که به قول انگلیسی ها که میگن there are levels to this shit. واقعا لول ها رو نشون داد اسلام مخاچف. اصلا زمین تو آسمون با رناتو مویکانو فرق میکنه بابا. من اون ویدیوی قبلی هم که در مورد این فایت خیلی سریع صحبت کردم، تو ویدیوی قبلی گفتم که آقا اصلا این رناتو مویکانو یه جوری اصلا در حد قهرمانی نیست. یه زمانی کانتندر بود ولی الان رو دور برد بود، ولی میشه گفت فوقش در حد تاپ 10 یا مثلا تا نزدیکای تاپ 5، ولی این یه جورایی به نظر من در حد قهرمانی نبود. ولی خب تقصیر ماخاچف چیه؟ متوجه این وقتی که تموم حریفاش قبل از فایت مصدوم میشن تقصیر ماخاچف چیه؟ اونان که به فایتا نمیرسن، اولیویراس که به اون فایتا نمیرسه، داریوش به فایت نمیرسه، ساروکیان به فایت نمیرسه، تقصیر ماخاچف چیه این وسط؟ به هر حال حالا داستان این که مثلا اینا ازش میترسن و اینا نیست، اینا تمرینای سنگین دارن فشرده انجام میدن، یا به بدنشون فشار میاد یا مصدوم میشن. بعضی وقتا بدشانسی میارن و اون حدسی هم که میزدن در مورد آرمان ساروکیان الان توی اینترنت دارن در موردش صحبت میکنن. احتمالاً همون جوری بوده که من تو اون ویدیو قبلی گفتم، اومده اون دختره رو ایمپرس کنه، نینا دراما رو زدی کمر خودش رو ناقص کرده. الان همه دارن در مورد همون داستان صحبت میگن. من اونو یکم حدس زدن، یه شوخی جدی اومدن گفتن واقعا انگار همین جوری بوده و منظورم همون بود. مثلا فرق کسایی که مثلا اسلام مخاچف با کانتندرهای دیگه تو دسته سبک وزن مثل اولیویرا و ساروکیان و اینا اینه که مخاچف این بیزنس رو جدی میگیره، فایت رو جدی میگیره، درست تمرین میکنه، حساب شده عمل میکنه، ولی اونا این کارو نمیکنن. به هر حال اون صحبت‌ها تو ویدیو قبلی انجام دادم، بریم اون ویدیو قبلی هر کی ندیده بره ببینه، لینکشو میذارم زیر همین ویدیو. بچه راستی تا فراموش نکردم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنید، دمتون واقعا گرم. آقا این مقدمه رو گفتم، حالا بریم وارد فایت اسلام مخاچف بشیم. دیگه ببینید بچه، الان باید یکم ربطش بدم به فایت عمر نورماگومدوف و مراب. وقتی که مراب دوالیشویلی عمر رو شکست داد، یکم من گفتم شاید این از لحاظ روانی و منتالی یکم اذیت کنه مخاچفو. یعنی اونجوری زیاد فکر نمی‌کردم مخاچفو زیاد اذیت کنه، ولی میدونم که حبیبو اذیت کرده بود. بدون شک مطمئن باشین که حبیبو اذیت کرده بود. وقتی که رسیدیم به فایت مراب و عمر، اونجا بهتون میگم چرا اذیتش کرده بود سنگین. من اونجا با خودم میگفتم اگر مثلا فایت ماخاچف و مویکانو ادامه دار بشه، مثلا سراند بشه و اینا،
شاید مثلا حبیب یکم حواسش درست و حسابی نباشه، شاید حبیب نتونه اونو درست حسابی کمک کنه، وگرنه مخاچف هم از لحاظ منتالی خیلی قویه، هم خیلی فایتر خوبیه، در حال حاضر بهترین سبک وزن دنیاست دیگه. هر کی اینجوری نگه هیتره واقعا. اینجا ساروکیان میتونست بیاد نشون بده ولی خب نرسید آقا، تقصیر مخاچف که نیست که. ساروکیان اومد امشب 2 تا فایت خراب کرد، هم فایت خودش رو خراب کرد، هم فایت بنیلاریوش رو خراب کرد. یعنی اونجا یه فایت قشنگ دیگه هم از دست دادیم. 2 تا ضربه زد به این کارت، یعنی فقط اون ضربه نبود، 2 ضربه زد به این کارت. اینم همینجا بگم که داریوش تموم پولش رو از UFC گرفت. یعنی اصلا انگار داریوش امشب اومده بود مویکانو رو شکست داده بود، UFC اومد هم پول بردش رو داد، هم پول شومانی رو بهش داد، هم پول وینمانی رو بهش داد. توی برنامه سوال و جواب در مورد دستمزدا صحبت کردم، 2 تا ویدیوی قبلی میتونید بریم اونجا در مورد دستمزدا هم نگاه کنیم. من اونجا گفتم چقدر در میارن و اینا. اونجا در مورد دستمزد هر کی میخواد بشنوه برو اونم ببینید، لینک اونم میذارم زیر همین ویدیو. به هر حال ساروکیان اومد 2 تا فایت رو همزمان خراب کرد. بعد شانسی بود آره، ولی کی بهت گفت بری جلو اون دختره، معذرت میخوام، دختر اون سلیته همش میاد همه چی خراب میکنه. اصلا یو اف سی نباید بیاد به این اجازه بده از این کارا بکنن همون یه هفته آخر فایت. چرا باید یه هفته آخر فایت اینجوری بیاد؟ تازه مربیش میگفت این نزدیک یه هفته است اینجوری بوده. حالا خدا میدونه واقعا قبل از اینکه بره پیش اون نینا دراما رو گردنش به چرخ و اینا مصدومیت بوده یا تو همونجا واقعا اینجوری شده. به هر حال اونو بذاریم کنار. مخاچف همون کاری که با دن هوکر و بابی گرین انجام داد همین کار هم انجام داد با رناتو مویکانو. تنها جای فایت یه لحظه یه لفت هوک زد، اونم تازه فکر میکنم من تصویر آهسته رو دیگه ندیدم اونجا. یه لحظه احساس کردم یه لحظه مخاچف رو انداخت تو رانده 1. احساس کردم شاید ناک داون شده باشه، ولی کورمیر و جان انیک که اصلا تموم شب داشتن پاچه‌خواری تیم حبیبو میکردن، چون که همونجوری که میدونید دنیل کورمیر هم تیمی حبیب و اسلام مخاچف و اینا بوده. همه اینا رو از جوونی میشناسه، مثلا عمر رو از بچگی میشناسه، مخاچف رو از سن پایین میشناسه، حبیب از سن پایین میشناسه. هر موقع اینا مبارزه میکنن تو گزارششون هم یه جورایی، حتی اگر مثلا تیم حبیبینا این داغستانیا عقب باشن یه جوری وانمود میکنن که اینا انگار جلوان. حتی مثلا تو فایت عمر و مهراب هم تا حدودی همین جوری بود دیگه. آخرش دیگه نمیتونستن اینقدر طرفداری عمر رو بگیرن دیگه. عمر اینجوری داشت نفس میکشید. ولی اینجا حالا من نمیدونم درست گفتن یا نه، چون که من تصویر آهسته رو ندیدم اونجا. یه لحظه احساس کردم یه لفت هوک زد به مخاچف یه لحظه افتاد ناک داون شد. ولی کورمیه رو همین گزارشگرای یو اف سی، جو روگن که نه، ولی جان انیک و کورمیر گفتن که زد زیر آرمپیتش، زد زیر بغلش، لیس خورد افتاد، یه چیز اینجوری گفتن. اگر اونجوری باشه فرقی نمیکنه آقا ناکدن شد یا نشد. فایتر کار درستیه بابا مخاچف، جای درست کار درست هم انجام میده. کامل ترین فایتر حال حاضره. یه لحظه احساس کرد شاید یه مقدار خطری باشه سر و پا ادامه بده با مویکانو، جای خودش قشنگ زیرگیری رو کرد، یواش یواش شروع کرد اون کاری که همیشه انجام میده رو انجام داد، یواش یواش رو حریفاش کار میکنه، هیچ عجله‌ای نداره. و در نهایت با همون دارسچوکی که خیلی تعریفشو میکنن، مثلا اون میگفت وقتی که با پوریه مبارزه میکردم همین که دارسچوکو گرفتم تیمم شروع کرد از دیوار قفس بپره بالا، چون که میدونن یعنی مثلا بیان بپرن داخل، چون که میدونستیم تو بهش گفتن که چون که ما میدونستیم تو اونو تموم میکنی. اون یکی از اون فناییه که اسلام مخاچف واقعا توش تبحر داره. و اونجا از طریق دارسچوک تمومش کرد، با وجود این که رناتو مویکانو حتی یه گرپلر خوبیه، جوجیتسوش خیلی خوبه، ولی خب عمرن به پای اسلام مخاچف برسه. من تو ویدیو قبلی هم بهتون گفتم تموم کارایی رو که
مویکانو انجام میده، اسلام مخاچف بهتر انجام میده و تازه یه کارایی بلد انجام بده که اصلا مویکانو نمیدونه چی هن. تو همه زمینه ها از اون بهتره، اصلا حریف نداره اسلام مخاچف در حال حاضر. 2 نفرن در حال حاضر توی دسته سبک وزنو دارم میگم فایترها که الان ما داریم میبینیم، دسته سبک وزن الان 2 سال پوست اندازیش دیر داره اتفاق میفته. مثلا گیچی و پوریر و چندلر اینا به هر قیمتی که شده اینجوری خودشونو گرفتن اون بالا. اینا باید 1 سال پیش همشون خارج میشدن. حالا گیچی باز شاید یه حرفی واسه زدن داشته باشه، با دن هوکر مبارزه داره، بعد شانس بیشتر رو من الان میدم به گیچی. اگر اون ببره احتمال زیاد میشه گیچی نفر بعدی. ولی این فایترهای قدیمی چند سال، من از 1.5 سال پیش میگفتم آقا این پوست اندازی تا به امروز دیگه انجام میشه، هنوز کامل انجام نشده. تنها کسایی که در حال حاضر تو دسته سبک وزن میتونن واسه اسلام مخاچف مشکل ساز بشن و از همه بهترن، یکی آرمان ساروکیانه، یکی چارلز اولیویراست. چارلز اولیویرا الان داره یواش یواش از دور خارج میشه، سنش داره میره بالا. ساروکیان بزرگترین تهدید واسه اسلام مخاچف. ولی خب من تموم عصبانیتم همینه از اینا، میگم اینا جدی نمیگیرن ورزشو، همینه دیگه. به خاطر همین اصلا دلم نمیخواد دوباره اینا رو ببینم. یعنی اگر ساروکیان قراره برگرده، اول ساروکیان مثلا بره با یکی دیگه مبارزه کنه، شاید مثلا دوباره با بنیلاریوش. الان به بنیلاریوش هم بعدا میرسم که اصلا چشم آب نمیخوره. بنیلاریوش میگفت که UFC چون که اومد فایتم خراب شد و اینا، اومدن میگفتن فایت بعدی حالا بهت حال میدیم، مثلا یه فایت بهتر بهت میدیم. بعد خود داریوش میگفت که احساس میکنم شاید یکی تو رنک بالا بهم بدن. اگر قراره یکی توی اون رنک بالا بهت بدن، پوریر که نمیشه، نمیخواد باهات مبارزه کنه. احتمالاً اگر یکم سر و صدا کنی بگی من دوباره آرمان ساروکیان رو میخوام، دفعه پیش خودم اینجوری نبودم، اونو میخوام، اونو بزنی، بیای دوباره برگردی و نشون بدی یه حرفی. چندلر هم که فکر نمی‌کنم با تو بخواد مبارزه کنه. چندلر دوباره میشه منتظر مگرگور و این چیزا. ولی من احساس میکنم دوباره داریوش میره با یکی از اون پایینتریا مبارزه میکنه که بعداً توی آخرای فایت بهتون میگم کیه. متاسفانه اینجوریه، چون که داریوش قبلا نشون داده که با سیاست اصلا نمیتونه عمل کنه و مطمئنم نمیشه ساروکیان. و یه گرگ گشنه جوون دیگه میشه، دوباره میاد شانس یکی دیگه. داریوش یواش یواش با این کاراش چی میگن ادامه بده، میشه تبدیل میشه به نردبون واسه فایترهای جوان‌تر. امیدوارم که اینجوری نشه مثلا بشه ساروکیان. به هر حال نفر بعدی واسه مخاچف یا اینکه باید یا اینکه نداره، ساروکیان باید بره یکی دیگر رو بزنه و نشون بده که آره آقا، به قول حبیب قبل از فایت میگفت دیگه، میگفت آقا من وقتی که مقابل تونی مصدوم شدم رفتم به UFC گفتم آقا تقصیر خودم بود که من شب قبل از فایت مصدوم شدم، بهم یکی دیگر رو بدین که من بهتون ثابت کنم که من دوباره میتونم برگردم و این حرفا. یکی دیگر رو زد، بعدن دوباره بهش تایتل شات دادم. ساروکیان باید همین کارو کنه. اولیویرا کیو زد تو فایت قبلی؟ چارلز اولیویرا. بذار من همینجا نگاه کنم الان. اولیویرا که فایت قبلیش چندلر رو زد حواسم پرت شد. قبل از اون هم که به ساروکیان باخته بود، بعد من چندلر رو زد. شاید بشه چارلز اولیویرا، ولی چارلز اولیویرا فقط واسه خوش تیپ کردن و مثلا بیاد اونجا ردیف اول بشین و این چیزا خوبه. باید واسه این فایت خودشو بکاپ چیز میکرد، از 2-3 ماه قبل بعد خودشو آماده میکرد. یکی بچه‌ها گفت آقا چجوری تو یه هفته برسه؟ من میگم تو این چند ماه اخیر خودشو باید آماده میکرد. متوجه این فقط جلو دوربین اینجوری خودتو نشون بدی و اینا کافی نیست به نظر من. گیچی بیاد هوکر رو بزنه، بدون شک تایتل شات بعدی میره واسه گیچی. 2 ماه دیگه است، یعنی همچین احتمال زیاد همونجوری هم شاید بشه. حتی هوکر که فکر نمی‌کنم هوکر بد به مخاچف باخت، ولی گیچی شاید بتونه یه چیز جالبی بشه واسه. مطمئنم میرن واسه اون داستان، مطمئنم میرن سمت گیچی. چارلز اولیویرا هم تنها یعنی دوست ندارم با مخاچف، خداییش یه دفعه دیدمش، بعدش
کسی که این چیزا رو جدی نمیگیره دلم نمیخواد دوباره به شانس رو بدن، چون که دوباره مثلا بیان به شانس رو بدن، دوباره یه هفته قبل از فایت دوباره اتفاق اینجوری مثل فایت قبلیش بیفته، مثلا مصدوم بشه. به خاطر همین من دلم نمیخواد، وگرنه من اولیویرا رو به نظر من خیلی فایتر دیدنیه، ولی نمیتونم ببخشمش. آخه میدونین اصلا رفته رو مخم. وقتی که شانس رو نمیگیرین دیگه تقصیر مخاچف نیست. مخاچف در حال حاضر بهترین سبک وزن حال حاضر دنیاست. متاسفانه چون که ساروکیان نشد، یعنی اگر اومده بود ساروکیان رو زده بود، من میگفتم 100% بهترین سبک وزن تاریخ هم هست، چون که اومده ساروکیان جوون رو شکست داده. ولی مشکلی بود که اون مصدوم شد، الان شد مویکانو. الان شاید مثلا ارزش بردش مثل ارزش اون یکی برد نیست، یعنی نمیشد. یعنی اگر اومده بود ساروکیانو زده بود و ارزش اون برد خیلی بیشتر از ارزش برد امروزش بود دیگه. اون موقع میگفتیم آقا بهترین سبک وزن تاریخه. ولی همین الان هم به دفاعاش بخوایم حساب کنیم، 4 تا دفاع پشت سر هم داره مخاچف و بهترین سبک وزن تاریخ UFC شده روی کاغذ. نه حبیب این کار رو انجام داد، نه بی جی پن، نه بنسون هندرسون، هیچ کدومشون. حبیب هم که مثلا میگفتن کاملترین فایتر اون موقع بود و همین الان هم مثلا میگن تو دست سبک وزن از همه بهتر بود. به نظر من مخاچف، حقیقت رو بخوام بگم، از دید من یکی مخاچف کاملتر از حبیب. یعنی شما اینجوری با خودتون فکر کنید، حبیب و مخاچف با هم دیگه مبارزه میکردن، کی به نظرتون میبرد؟ کی مثلا سلاحهای بیشتری تو انبار مهماتش بود؟ حبیب فقط میخواست کشتی بگیره. مقابل الان مثلا اگر با مخاچف مبارزه میکرد، مخاچف سر و پا هم خیلی خوبه، همه چیزش خوبه. و حالا برخلاف حبیب، الان مثلا ببینید مخاچف توی این فایتای اخیرشون همه فینیش بوده. یعنی نگاه کنید مخاچف تموم تایتل فایتاشو تموم کرده. مویکانو رو تو راند 1 تموم کرد، پوریه رو تو راند 5 تموم کرد، تموم میکنه. ولکانوفسکی تو راند 1 تموم کرد. آره فایت اولش با ولکانوفسکی دسیژن شد، ببخشید اون یکی دسیژن شد، ولی اونجا هم تو خونه حریف بود، اینا فرصت کمی داشت واسه ریکاوری. اون داستان باز هم اومد برد، میدونین بردش دیگه. اولیویرا هم که تو راند 2 تموم کرد. الان توی بذار بشمارم اصلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 توی 9 تا فایت آخرش 8 تا فینیش داشته مخاچف. آدم واسش دست نزدنه دیگه واقعا هیتره. مخاچف به نظر من با این بردش به بهترین سبک وزن تاریخ UFC تبدیل شد، چون که 4 تا برد پشت سر هم داشت از کمربند قهرمانی سبک وزن و علاوه بر اون 15 تا برد پشت سر هم توی دسته سبک وزن UFC. قبل از اون حبیب و تونی بودن. البته اینو بگم 14 برد پشت سر هم تو دسته سبک وزن UFC. نمیدونم اینو آپدیت کرده باشن یا نه. 15 برد کلا، 15 تا برد پشت سر هم توی UFC. چون که مثلا بعضی از فایت‌ها مثل فایت مخاچف و بابی گرین تو کچ ویت برگزار شدن، یعنی تو 70 کیلو برگزار نشدن. بابی گرین شورت نوتیس قبول کرد و چون که نمیتونست سر وزن برسه، اون یه مقدار مثلا بین، حالا یادم نیست 73 کیلو یا چیز 75 کیلو شاید، توی سبک وزن برگزار نشد. به خاطر همون اون جزو این 13 تایی که اینجا میبینی نیست. به هر حال احتمالاً شده 14 تا. قبل از اون تونی و حبیب بودن که این رکورد رو داشتن. اولیویر هم که 11 تا پشت سر هم دارم میگم ها. به هر حال این از این. به خاطر این داستان بهترین سبک وزن تاریخ UFC به نظر من. آقا دمش گرم. فایت بعدیش به نظر من خودش که میگفت هر کیو بذارین جلوم شغل من نیست. من فکر میکنم صبر میکنم ببینن
فایت شفکت و بلال کی برگزار میشه؟ من امیدوارم هر چه سریعتر همون فایت اعلام کنن. بعد اگر شفکت برد مطمئنم که دلش میخواد با شفکت مبارزه کنه، یا اینکه احتمالش هم شاید باشه که ایلیا توپوریا یک کلاس وزنی بیاد بالا، اونم میتونه جالب بشه. ولی من نمیدونم ماخاچف بیاد با اون مبارزه کنه یا نه. چیزی واسه بردن زیاد نداره، فقط ماییم که هیجان میاد واسمون. وگرنه اگه مثلا بره توپوریا رو بزنه همه میگن از خودش کوچیک‌تر بوده. متوجهین؟ فایتر کوچیک‌تر از خودش رو زده. این حقیقت دیگه. اگرم یعنی اگر ببره میگم آقا باید میبرد دیگه. البته من میدونم که خیلی فایت سختیه واسه مخاچف اگر درست بشه، ولی من فکر نمی کنم خیلی چیز زیادی واسه بردن داشته باشه. بریم اخبار رو خیلی سریع نگاه کنیم در مورد مخاچف، بعد از اون بریم سر فایت عمر و مراب. اخ عجب عکسی، نگاه کنیم. خب توپوریا ببینیم چی گفته. گفته اسلام if I want to I can finish you. اگر اسلام اگر دلم بخواد، اگر بخوام تمومت میکنم. یعنی اگر با هم مبارزه کنیم و من بخوام تمومت میکنم. اگرم بخوام میتونم ناکوتت کنم. یه کاری کنم که خیلی ساده دیده بشه. See you soon. See you soon boy. به قول یو رومرو. این دیگه چی گفته؟ همین حرفی که زدم قشنگ سریع همین هم اومد. آره این حزب الله هم آورده بودن. فعلا این یکی نمیدونم هنوز همین الان پرس کنفرانس ها داره انجام میشه، متوجهین؟ و من هنوز هیچی رو نشنیدم، ولی اینجا گفتم همزمان لایو یه چیزایی با هم دیگه نگاه کنیم. نو تایتل شات فور آرمان. ببین دیگه آرمان بهش تایتل شات نمیدم. ببین چی گفته دارم. Faroukhian, what do you do with him at this point? I mean, do you automatically rebook him in the next title fight? Do you No. go back to the drawing board? No. شانس از دست دادی آرمان جون. شانس از دست دادی. خاکتون سرت کنن. اگر رفتی با واسه اون دخترت لوس کنی خودتو، لوس بازی را بندازی و چیز کنی، توف تو شانس اومدی به همه اونم ضد حال زدی. معلومه نباید به تایتل شات بدن. تایتل شات مگه سر کوچه پیداش کردی؟ Going back to the drawing board. 10 دفعه در خونه آدمو نمیزنه. I don't want anybody to ever fight hurt ever. You know, we've been in these positions before. واسه ببینم هر چرا گفت هر. Arman Sarukian, what do you do with him at this point? I mean, do you automatically rebook him in the next title fight? Do you No. go back to the drawing board? No. Yeah, he's going back to the drawing board. یه دوباره میره به تخت سیاه برمیگرده. ببین نفر بعدی کیه. میره به رنکینگا نگاه میکنه. I don't want anybody to ever fight hurt ever. You know, we've been in these positions before. Went down there with the doctor. Went down there with Heather from the PI, who is, you can ask any fighter or anybody else. She's the best in the world. And you know, you miss opportunities sometimes, and he did. So. دیگه شانسش از دست داد. دوباره باید بره همونجوری که بهتون گفتم. We'll see how this plays out for him next year. بهش تایتل شات نمیدن دیگه. اینم از آقای آرمان. فایت پریرو و آنکالایف راستی اعلام شد. همینطور فایت گیچی و دن هوکر. نزدیک 2 ماه دیگه این داستان به زودی تموم میشه. خدا رو شکر بعد از این خیلی چیزای جدید مشخص میشه. ببینیم میتونه بیاد این همه حرف زده آنکالایف بیاد و پریرو رو شکست بده یا نه. حالا بعداً در مورد این هم حالا بعداً صحبت می‌کنم. تو این ویدیو می‌خواستم در مورد چیزای دیگه صحبت کنم. آقا فکر کنم همه چیزو در مورد مخاچف گفتیم. یه صحنه قشنگ دیگه هم با هم دیگه نگاه کنیم. اینجا بعد از بردش توی قفس. توی سالن اینتویت دوم من که اونجا نبودم، ولی جدیداً اونجا رو درست کردن. اینجوری توی این سالن یه تلویزیون گردی بود. خب
که همه چی رو نشون میداد. بعد اصلا صدا یه جور دیگه بود، تو مثل سفیر نبود که گرد بود و اینا، ولی این یه تلویزیون گردی بود، یه سالن معمولی بود. ولی خب معمولا ببینید توی تموم این سالونا مثلا تلویزیون گنده میذارن، همینجور تو استادیوم‌های فوتبال. ولی تو این سالن یه تلویزیون گردی بود، یعنی دور تا دور اون طبقه بالای استادیوم یا همون سالونه یه تلویزیونی گذاشته بود، خیلی بال بود. آره توی لس آنجلس، اونجا توی محله اینگلوود، اونجا منم بودم. نمیدونم خیلی محله جالبی باشه یا نه، یعنی فکر می‌کنم یه زمانی محله‌های بدی بوده توی لس آنجلس. به هر حال دم مخاچف گرم. حالا بریم و به جای خوبش برسیم بچه‌ها. حالا که داریم به جای خوبش میرسیم، لایکای خوبش هم باید برسه. وای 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 بچه‌ها، حرفایی که مهراب دوالیشویلی بعد از شکست دادن نورماگومدوف زد، واقعا من خیلی حال کردم. یعنی یواش یواش داشت اشکمو در می آورد، واقعا خدا شاهده. تک و تنها این همه بهش حمله شده بود، این همه رفته بودن رو مخش. عمر از بچگی توی باشگاه حبیبینا داشت تمرین میکرد. یعنی ببینین، شما فکرشو بکنین، عمر از بچگی با اسلام مخاچف، حبیب نورماگومدوف، دنیل کورمیر، خدا بیامرز پدر حبیب، توی اینا MMA کار امروز شد که خیلی هم MMA کار خوبیه. الان به فایتش هم حالا میرسم، فقط میخوام بگم مقدمه در مورد این فایت صحبت کنم. و اگر مثلا واقعا بخوایم با زندگی معمولی نگاش کنیم و یعنی از لحاظ MMA، یعنی اگر MMA زندگی بود، عمر تو ناز و نعمت بزرگ شده بود. یعنی اینقدر بهش کمک شده بود، اینقدر چیز یاد گرفته بود از این قهرمانا، هر روز این قهرمانا رو میدید. ولی چوب خدا صدا نداره. و خیلی ببینید بچه‌ها، من معمولا از باخت کسی خوشحال نمیشم، ولی خیلی متکبرن اینا. مخصوصا اسلام مخاچف اینجوری نیست بچه‌ها، مخاچف خداییش اینجوری نیست. من همینجوری سال به سال که میگذره یه چیزایی تو اینا میبینم، تا زمانی که تو بدون شکستی همه به حرفت گوش میکنن، هیچ کم نمیتونه رو حرفت حرف بزنه و اینا، میدونی. ولی اینا دیگه بد با مردم، خیلی بی‌تربیتن. مثلا الان این عمر نورماگومدوف همین یه هفته پیش توی این پادکست فول سنت MMA که با UFC همکاری میکنن، اصلا نه MMA کارن نه خبرنگار MMA هن، این تو مایه‌های جیک پال و اینا. الان UFC همش داره میره طرف اینفلوئنسرها. البته قضیه جیک پال و اینا خیلی بهتر از داش لوگان پال. بوکسور نیستن، ولی منظورم این که اینفلوئنسرن. خب از این به قول ایرانی‌ها بلاگرن. خب البته حضوری هم حالا بلاگر هم نیستن، پادکست دارن دیگه، در مورد همه چی صحبت میکنن. بعد اینو با UFC و دانا وایت و اینا رفیقن. بعد از جایی که مثلا تیم حبیبینا هم خیلی قویه، مثلا علی عبدالعزیز خیلی منیجر تاپیه، مثلا با اونا رابطه نزدیک داره، میدونن کیا رو ببرن کجا. مثلا الان نگاه کنین توی این هفته فایت مخاچف با یه اینفلوئنسر دیگه یه ساعت صحبت کرده بود، حالا اسم اون رو یادم نیست، چی راستم، ایدن راست یه اسم اینجوری داره. اون مثلا قماربازه، میره مثلا توی لاس وگاس مثلا بلک جک دستای بزرگ بازی میکنه و اینا، اونجوری مثلا با دانا وایت رفیق شده. یه اینفلوئنسر استریمره با مخاچف نشسته و صحبت میکرد. اصلا اون چی میفهمه از فایت و اینا؟ فقط مثلا میخوان شخصیتشون رو نشون بدن. مثلا یکی مثل اون، یکی مثل نینا دراما. حالا این داغستانی‌ها شانس آوردن این دینشون اونجا بهشون کمک کرده دیگه، مثلا نمیتونن برن پیش اون مثل آرمان ساروکیان بزنن خودشون رو ناقص کنن دیگه. مثلا اونجا میگه آقا حرومه مثلا بریم اونجا.
مثل شارا نه، ولی مثلا مخاچبینا یه جور دیگه. بعد ببینین این عمر نورماگومدوف قشنگ مثل اسلام مخاچف اینو برده بودن توی اون پادکست فول سنت ام ام ای که داشتم بهتون میگفتم پادکست درست میکنن اینا. داشت صاف اینجوری میگفت بهش میگفت که حیف که اینجا آماده نکردم، میگفت که عمر ببخشید میگفت مهراب گرجستانی نیست، اصلا الگوی خوبی نیست، هر کسی از عمر بهتره، اصلا مرد نیست. خدا شاهد این حرفا میزد. من از مهراب گرجستانی ترم. گرجستانی نیست، من از مهراب گرجستانی ترم. اینقدر اذیتش کرده بودن، یعنی میگفت من توهین نکردم بهش، ولی ترسو و اینا بهش گفته بود ببینین اوکیه ولی خب انکار نکن. یعنی مثلا میومد میگفت، بعد مثلا گفت نام چیزی نگفتم اینو، ولی مهراب اومد برخلاف همه اینا یک تیم بزرگ، تموم کارشناسای ام ام ای دنیا اومده بودن گفته بودن عمر میبره. خود من اومده بودم گفتم عمر میبره، ولی خیلی خوشحالم که مهراب برده. دروغ نمیگم، چون واقعا خوشحال شدم واسه این مهراب، واقعا واسهش خوشحال شدم. تک و تنها مهراب کارگر بود. مهراب از گرجستان اومد آمریکا واسه یک زندگی بهتر. این چیزی بود که مثلا عمر میگفت تو چرا اومدی آمریکا داری زندگی میکنی؟ تو داغستانی، تو گرجستانی نیستی، چرا اومدی توی آمریکا داری زندگی میکنی؟ من دارم تو داغستان زندگی میکنم. خب پر رو تو از بچگی که تو AKA بودی، همین الان گگوداری کمپ تمرینی تو توی AKA برگزار میکنی، توی سن خوزه، توی کالیفرنیا، توی آمریکا. چرا مهراب نمیتونه این کار رو انجام بده؟ یا تو داری توی باشگاه حبیب نورماگومدوف توی داغستان تمرین میکنی، توی این 7-8 سال اخیر حبیب و پدرش، خدا بیامرز پدرش، اونجا یه باشگاه فوق‌العاده بزرگ درست کردن. یعنی تو از بچگی اونجا بزرگ شدی، بخاطر نمیگم تو ناز و نعمت. ولی از طرف دیگه مهراب کارگر بود، پول کارگری در می آورد، نون کارگری میخورد، زحمت میکشید. یه زمانی اصلا میخواست فایتو بذاره کنار، زحمت کشیده مهراب. این چیزی بوده که تو تموم این بیلداپ این فایت داشته این حرفو میزده، میگفت آقا این یه پسر بچه لوسه، همه چیز هر وقت هر چیزی خواسته بهش دادن، ولی من واسه این داستان زحمت کشیدم. نگاه کنین، آدم واقعا لذت میبره. ببین زندگی آدم چجوریه. مثلا شما از اوج شاید ناامیدی، شاید آدم بعضی جاها مایوس بشه، میدونین زندگی سخت باشه. مثلا اونجا مثلا مهراب میگفت آقا من خوب واسش ام ام ای پیش نمیرفت، چند تا باخت داد، گفت اصلا من شاید تموم کنم ام ام ای رو، ولی در نهایت اومد وارد یو اف سی شد و میبینین دیگه کارگری اینجوری زحمت کشید تو نیویورک و اینا. اگر شما نکنم تو نیویورک بود، رسید به قهرمانی. و این چیزی بود که داشت داد میزد امروز، میگفت من تک و تنها بودم، همه دنیا مقابل من بودن، همه میگفتن عمر میبره، همه اینجوری فکر میکردن، ولی به قول خودش I prove. شاید تو قبل از فایتش با شانو علی اینجوری گفت I prove، نگفت دیگه I prove to anybody to everybody، فقط گفت I prove. دمت گرم، خیلی خوشحال شدم واسه مهراب، واقعا دمت گرم. همه ضدت بودن مهراب، همه ضدت بودن، من قبولت دارم. عکس جالبی نیست من اینجا بذارم اینجا این حرفای من، یه عکس قشنگم میخواد مهراب همش گم. حالا بچه بهتر بریم در مورد خود فایت صحبت کنیم. اولندش که فایت شروع شد، ببین بچه این مثل یه معما بود این فایت. یعنی من نمیدونستم آیا میتونه چیزو خاک کنه، میتونه عمر نورماگومدوف رو خاک کنه یا نه، همون بلایی که سر همه می آورد بیاره یا نه. چون همونجوری که تو
ویدیو پیش بینی گفتم این اصلا یکم مثل حبیب، منو یاد حبیب مینداخت، چون که حبیبم همه میدونستن میخواد چیکار کنه، هیچ کی نمیتونست جلوشو بگیره. بعد این واسه خودم معما بود. بعد مثلا با خودم فکر می‌کردم، میگفتم آقا این عمر که اینقدر با مخاچه و حبیب و اینا تمرین کرده، مطمئنم خیلی گرپلر قهار و خوبیه. و به خاطر همین من اصلا فکرشو نمی‌کردم مراب بتونه مثلا زیرگیری کنه، خاکش کنه، که واقعا همینجوری درست فکر می‌کردم. ولی یه چیزی رو فکر نکردم که قبلا به ذهنم زده بود ولی توی پیش بینی این فایت نگفته بودم. اگر شما من اون ویدیویی که واسه فایت عمر و کوری سنتهیگن پیش بینی کردم، اونجا اومدم گفتم آقا این عمر کاردیوش یکم سوسپکته. یعنی بعد از فایتش با بکزت آلماخان بود، تازه اولین فایتش بود توی یو اف سی، اونو زده بود، از اولین فایتش بود توی یو اف سی، اومد اونو زد. بعد داشت با نفس صحبت برادر وین. تازه اون یه فایت سراندی بود اگر درست یادم باشه، یعنی اصلا خیلی نفس میزد. ولی واسه این فایت، یعنی من اونو قبل از فایت با کوری سنتهیگن اومدم گفتم شاید نفس 5 راندی نداشته باشه، ولی دیدم نه، مقابل کوری سنتهیگن خیلی خوب بود. ولی توی این فایت یه چیز دیگه متوجه شدم و اونم این بود که کوری سنتهیگن اصلا مجبورش نمیکرد که باش کشتی بگیره و گلاویز بشه و بلندش کنه و زیرگیری کنه و جلو چه میگن مقابل قفس هولش بده و متوجه این مجبور همه یه فایت استرایکینگ بود، همش سر و پا مبارزه میکرد، یه فایت استنداپ بود و اون فایتی بود اونجوری بود که عمر میخواست. ولی این یکی فایت عجب چیزی بود واقعا داشتم لذت میبردم. 2 راند اول که بدون شک مال عمر بود خداییش، یعنی اصلا گفتم میبره، ولی راند 3 امیدوار شدم، گفتم وای الانه که کاردیوی مراب اگر همینجوری ادامه بده کار دست عمر میده. و اونجا هم همینجوری شد دیگه. یعنی تو 2 راند اول عمر وقتی که نفس داره بهترین فایتر بنتم‌ویت یو اف سیه. من تقریبا مطمئنم اگر این شکست خیلی روش تاثیر بد نذاره برمیگرده و قهرمان میشه توی همین کلاس وزنی، چون که جوونه، 28ه. مراب 33 ایناست، متوجه؟ یعنی تا کی میخواد ادامه بده. احتمال داره بعداً در آینده این ریمچ هم دوباره ببینیم. بعد دفعه دوم شاید عمر بیاد ببره. حالا البته مثلا میگم 2 سال دیگه، 1 سال دیگه بازم بعید میدونم بتونه جلوی این ماشین گرجستانی بیسته. واقعا مراب توی راند 3 تازه موتورش روشن شد، زد رو توربو. آقا پیس فوق‌العاده زیادی داره تو فایتاش، خیلی فشار میذاره رو حریفاش، پرس فوق‌العاده زیاد. راند 4 که دیگه اصلا داشت نفس میزد. هیچکی تا به حال عمر رو اینجوری ندیده بود. این چیزی که همه میگن آقا داغستانیان نفسشون خوبه، کاردیوشون خوبه، ولی بهترین نیست تو یو اف سی. نه این به من بگن حبیب کاردیو وحشتناکی داشت یا اسلام مخاچه بهترین کاردیوشون خوبه، بهترین نیستن. بهترینا کیان؟ مرابه، تونی فرگوسون زمانی که تو اوجش بود کاردیو فوق العاده وحشتناک، کوبی کاوینگتون وقتی تو اوجش بود کاردیو ماشین. ولی من نمیتونم ببینم، یعنی هیچ جا اینا منو، یعنی کاردیوی وحشتناک اونجوری نبوده که یعنی مثلا منو خیلی ایمپرس کنه. خداییش دارم میگم من دیگه این چیزا رو قبول ندارم. آقا طلسمشون شکست، یعنی اینقدر از هم تعریف میکنن و این تو باشگاه هیچکی نمیتونست بزنش، اصلا وحشتناک. اینو همونجوری که تو ویدیو قبلی میگفتم تو مغز حریفا فرو میکنن اینا، یعنی شستشوی مغزی میدن که آقا اینا بهترینن، نمیتونن ببازن. ولی امروز مراب واقعا اومد کار فوق العاده بزرگی انجام داد. من نمیدونم اینو تا چه حد بیام اینجا بگم، خیلی کار بزرگی انجام داد و این شکست یکی از سنگین ترین ضربات به تیم نورماگومدوف بود.
نه به اسلام مخاچف، به اسم نورماگومدوف بود. من چرا دیگه مقدار ضد اینا، یکی از بچه‌ها خیلی حرف خوبی زد و گفته بود اینا مغز حریفاشون رو سوراخ میکنن، سرویس میکنن حریفاشون رو از هر جهت، و وقتی که میبرن ادای آدم خوبا رو در میارن. ولی اینا ببینید، من از این یکم شاکیم. اینا میخواستن بدون شکست ستاییشون بازنشستشن. یعنی یکی حبیبه، یکی عمره، یکی اون عثمانه. داش کوچیکه عمر که تا پایان امسال میاد وارد دسته سبک وزن UFC میشه، مطمئن باشین. تا یکی دو هفته دیگه هم فکر کنم فردا، بچه اگه اشتباه نکنم، نه فردا که دیگه نمیشه، احتمال داره یه هفته دیگه. بزنین نگاه کنم همینجا. عثمان نورماگومدوف قراره توی PFL مبارزه کنه دیگه. به هر حال عثمان نورماگومدوف و حبیب و عمر، اینا ستاییشون میخواستن بدون شکست بازنشست شن. 25ام، یعنی 5 روز دیگه، آخر این هفته قرار مبارزه کنه عثمان. اینو چون که اون عثمان و عمر پسرعموی حبیبن، خب ولی اسم نورماگومدوف روشونه، تا به حال بدون شکست بودن. اینو مردم رو ذله کردن. این دوتا داعشه خیلی یه مقدار میگم یه حالت تکبر بیش از حد، یه حالت مثلا این که من اینو میزنم، این چیه اون چیه فلانه، نم ایلند فایتر نداره. البته اون عثمان هنوز به اون پال هیوز یاد توهین نکرده اونجوری که حبیب رفته رو مخشون. احتمال زیاد هم میاد اون پال هیوز رو میزنه، ولی الان دیگه اون جوری که میخواستن نمیشه. یعنی دیگه بدون شکست نیستن، تموم شد. هر کاری کنن دیگه این یه دونه شکست توی کارنامه عمره. چرا من یکم روی این داستان شاکیم؟ چون که این بدون شکست بودن روی فعالیتشون میتونه تاثیر بذاره. یعنی بیشتر برای اینکه به جای اینکه بیشتر به فکر بردن و میراث و این چیزا باشن، به فکر میراث و اینا هستن، ولی بیشتر به فکر رکورد بدون شکستشونن. و همچین مواقعی شاید اون فایتایی که مثلا ما شاید دلمون بخواد یکم بیشتر فعالیت کنه، مثلا حبیب مثلا یهو ول کرد رفت دیگه، نمیخواست ریسک کنه. یعنی گفت حالا من به مادرم قول دادم و اینا، میتونست حتی ادامه بده، حتی میتونست بیاد رکورد بزنه تو سبک وزن، ولی دیگه نمیخواست. یعنی دیگه میدونست دلش نمیخواد اونجوری مثل همیشه تمرین کنه، خسته شده بود. میدونه حبیب واقعا میدونست دیگه اگر من ادامه بدم شاید اونجا ببازم، چون که دیگه اون 100% حواسم اونجا نیست. و دیگه رفت. مثلا ما دوست داشتیم حبیبو ببینیم، ولی به خاطر اینکه حالا دیگه اون میراثی که از خودش باقی گذاشته بود 29-0 همونجوری بمونه و بدون شکست باقی بمونه، توی اوج خدافظی کنه، رفت. اگر عمر مثلا میومد اینو میزد، شاید من اینجا همیشه با خودم فکر می‌کردم، گفتم شاید یه دفعه دو دفعه کنه بعد خدافظ، آقا ما رفتیم 30 سالگی من میرم. حبیب میگه اینجا میاد 10 تا دفاع میکنه و اینا، ولی من چشم آب نمیخوره، من تا نبینم باور نمیکنم. عثمان هم همینجوری، عثمان هم میاد بعد از مخاچف میخواد بیاد تو سبک وزن، کانتندر میشه، احتمال داره حتی قهرمان هم بشه توی UFC با این دسته سبک وزن. معذرت میخوام، بی ارزه‌ای که من اینجا الان دارم میبینم توی UFC که جدی نمیگیرن، عثمان جدی میگیره. اون شاید بتونه بیاد حتی قهرمان بشه تا آخر امسال. احتمالاً شاید اگه مثلا یه فایت هم انجام بده توی UFC، شاید مثلا تاپ 10 و اینا بیاد. من فقط این رکورد بدون شکستشون اینجا منو اذیت میکنه که شاید بعضی از فایت‌ها رو قبول نکنن، با سیاست بیشتری عمل کنن، میدونید. به هر حال دم مهراب گرم، خیلی خوب بود. دوران اول مال عمر بود، سراند آخر بدون شک مال مهراب دوالیشویلی بود. وحشتناک خوب بود. واقعا دمش گرم، خیلی کار بزرگی انجام داد. همونجوری که بهتون گفتم همه میگفتن عمر میبره، یعنی واقعا لولو خورخوره بود. اصلا سایت‌های شرط بندی هر کی پول میذاش رو عمر، پول زیادی نمیبرد، ولی هر کی پول میذاش رو مهراب پولش 3 برابر یا 4 برابر حتی میشد. یعنی فیوریت بزرگی بود عمر و مهراب آندرداگ بود، یعنی همه میگفتن میبازه. حریف بعدی واسه
مراب احتمالا شاید بشه شان اومالی، احتمالا میشه شان اومالی. حریف بعدی هم واسه عمر شاید بشه پیوتریان یا سانگیادان یا یکی از اونا. حالا اینم از این. آقا بریم سر فایت بعدی. این دوتا فایت من زیاد میخواستم در موردشون صحبت کنم. آها بذارید اخبارم بگیم یکم بخندیم. الان ببین توپوریا چی نوشته، خیلی خنده. این توپوریا ببینید دوغ دلشون رو دارن خالی میکنن، چون که خیلی رو مخ اینا بودن. خب گرجستان و داغستان اینا با هم یه داستانی دارن. همونجوری که میدونید اگر درست یادم باشه طرفای سال 2008 روسیه شاید حمله کرده بود به گرجستان. روسیه و گرجستان اینا یه مقدار، حالا نمیخوام وارد چیزای سیاسی بشم، اینجور مشکل داشتن، اینا بهشون حمله کردن به گرجستانیا. بعد حالا تا جایی که من یادمه، بعد این داغستانیا و گرجستانیا اینا یه مقدار با هم کلکل داشتن. خب بعد الان مثلا قبل از فایت عمر بهش میگه تو گرجستانی، من بیشتر از تو گرجستانیم، من که داغستانی از تو بیشتر گرجستانیم. اینجوری رفت بودن رو مخش و اینو. توپوریا از خونه تو اسپانیا نشسته چی نوشته، میگه This is what happens when Dagestani wrestling meets Georgian wrestling. میگه وقتی که کشتی داغستانی و کشتی گرجستانی به هم میخورن اینجوری میشه، این اتفاق میفته، یعنی ما میبریم. واقعا نشون داد که آقا مراب لامصب یه موتور نداره، 2 تا موتور داره، چند تا شش داره لامصب. کشتی خسته میکنه عمر رو. متوجه این؟ یعنی عمر این کوری این کارو با این انجام نمیداد، ولی مراب اینقدر باش گلاویز شد، گیرش آورد، میدونی باش کنج قفس کشتی میگرفت، خاکش میکرد و اینا، مجبور خستش کرد. کوری نمیتونست خستش کنه، اصلا نمیتونست گیرش بیاره. بعد هر راندم یه زیرگیری میکرد، عمر راندو میبرد. یعنی بردای قاطعانشون هم یعنی اینجوری است که مثلا یکی بیان بزنن یه مثل فایت جمال هیل و یری پراسکا که الان بعدم واردش میشم، اینا احساس میکنم دارم داغ دل در میارم یه جورایی. ببخشید دیگه آقا، دیگه این همه آقا اصلا انگار یه دیکتاتوری فرو پاشیده، یه حالت اینجوریه. یعنی اینقدر، یعنی من احساس میکرد یعنی رو مخ من بود، یعنی اینجوری این تاکتیکشون منو اذیت میکرد خیلی. الان مثلا مراب بدبخت بی زبون اصلا نمیتونه حرف بزنه. مراب بابا 4 کلمه درست حسابی نمیتونه حرف بزنه. بعد اصلا حمله اونجوری و نمیدونم. به هر حال آقا اینا بین گرجستان و داغستان احساس میکنم یه مقدار با هم مشکل داشتن و اینا، و الان اینا دارن داغ دل در میارن. و این اونجا یه تیکه اومده انداخته به اسلام مخاجب، هر جوری اگر دلم بخواد ناکوتت میکنم، اگر دلم بخواد سابمیتت میکنم، هر کاری که دوست داشته باشم باهات انجام میدم اسلام مخاجب. الان اومده یه تیکه هم انداخته به عمر. گرجستانیا بردن دیگه، واقعا گرجستانیا اومدن این فایتو بردن. الان اومده گفته که داره وقتی که کشتی داغستانی و گرجستانی به هم میخورن اینجوری میشه آقا، ما میبریم. به هر حال فایت خیلی جذابی بود، یکی از دیدنی ترین فایت های تاریخ خروس وزن UFC بود. خیلی هایپ بالا بود میدونین، و برخلاف تموم تصورا واقعا مراب آدم زحمتکشیه. آدم ببین نامردی اگر بگیم اینجوری نیست، آدم زحمتکشیه. آدم زحمتکشی اومد برد نوش جونش آقا، نوش جونش. خوشحال شدم واسه مراب. بریم آقا سر فایت بعدی. من اگه بخوام اینجا ادامه بدم تا پس فردا دارم در مورد همین داستان صحبت میکنم. بریم فایت بعدی و فایت یری پروهاسکیا و جمال هیل. کجاست بابا؟ یه عکسی مکسی چیزی اینجا نبود؟ به هر حال آقا اینجا عکسش نیست متاسفانه. نمیدونم چه جوری اون عکسو میس کردن آخه. توف تو ذاتتون UFC. مثلا کانال فایتر دیلی رو بیارم به جاش. آقا این فایت خیلی دیدنی بود. آقا ما پیش بینی میکردیم که من گفتم تو راند 1-2 ناکوت زیر 2 راند، ولی شد راند 3.
البته دم جمال هیل گرم، فایت قبلیش مقابل الکس پریرا خیلی پرهوشیه تموم شد. یعنی تو راند 1 بعد اونجا مثلا اومد گفت که همونجور که یادتونه فایتش با پریرا یه لگد زد، بعد خورد تو بیضه بند پریرا، بعد داور یه لحظه اونجا هربدین اومد بینشون گفت آقا استاپ کنی. بعد وقتی که هربدین اومد وسط، پریرا گفت آقا برو کنار، اوکیه، گفت برو کنار. بعد جمالی میگه آقا اون لحظه‌ای که این گفت برو کنار، من گفتم الان شاید مثلا پریرا میخواد دست بده، من اینجوری دستمو اینجوری کردم که مثلا باش دست بدم و مغزم اینجوری با خودم گفتم که الان یکم فایت استوپه. خب ولی توی همون لحظه که من بودم باش دست بدم دیدم نه، پریرا داره میاد جلو، فاصله رو بست و اونجا بود که دیگه موفق شد منو ناک داون کنه و بعد فایتو تموم کنه. یکم پرهاشیه تموم شد. چند مدت هم مصدوم بود، پاش مصدوم بود، نمیتونست مبارزه کنه. ولی این یکی فایت واقعا اومد تا آخرین نفس جنگید. یعنی جمال هیل خیلی خوب مبارزه کرد من، یعنی خیلی سرسختانه مبارزه کرد. تو راند 1 یه دفعه ناک داون شد، یعنی نزدیک بود تموم بشه. آخر راند 1 اصلا انگار صورتش با ماشین تصادف کرده بود، یعنی زیر چشش باد کرده بود، با دهن باز نفس میکشید، دماغ شکسته بود، اصلا وحشتناک بود. راند 2 فایتو تو دست گرفت، یعنی راند 2 رو جمال هیل برد، ولی راند 3 دیگه دوباره گیری پروهاسکا من فکر می‌کردم در حال باختنه، ولی دوباره جمال هیل رو ناک داون کرد. بعد از طریق گراوند پاوند ما فایتو برد. دمش گرم. داستان قشنگی شد با اون هموطنش، اون دختره که بیچاره مریض بود، اون آورده بود با خودش، توی وسکش هم آورده بود. اون شب اومده بودن اونجا همه با هم. داستان قشنگی شد. من جمال هیلم بدم نمیاد، ولی بیچاره باخت دیگه. آقا دیگه یه نفر باید ببازه، همیشه 2 نفر نمیتونن ببرن. به هر حال چیز زیادی نمیتونم دیگه بیشتر بگم. فایت بعدی ببینین، پروهاسکا که میخواد سر کمربند مبارزه کنه، ولی الان نفر بعدی توی واسه کمربند آنکالایو با پریرا. اگر بریم رنکینگا رو یه لحظه نگاه کنم و پس یه لایت هیوی ویت هم خیلی سوت و کوره. آنکالایو پروهاسکا از جمال هیل. آره نه ببینیم پروهاسکا دوباره میتونه بیاد تایتل شات بگیره، ولی الان نفر بعدی به نظر من خب همونجوری که میدونین آنکالایو و جمال هیل هم به نظر من بد نیست مثلا بره با هر کی، یعنی هر کسی رو بهش بدن میتونم ببینم. یعنی اگر از لحاظ دیدنی بودن بخوایم بگیم، فایتش با خلیل راونتری خیلی باحال میشه. در غیر اون صورت هر کی، مثلا یان بلاویچ، راکیچ، اولبرگ هم شاید بد نشه. البته کارلوس اولبرگ که فایت داره خودش، اگر اشتباه نکنم با یان بلاویچ فایت داره توی لندن به هر حال فایت داره. با خلیل راونتری بد نیست، شاید هم با راکیچ بد نشه. دارم جمال هیلو میگم. به هر حال اونم از اون. آقا بریم سر فایت بعدی. و جایلتون آلمیدا مقابل سرگی اسپیواک خیلی خوب شروع کرد، خودش منو ایمپرس کرد. ولی بذار عکس‌ها رو درست بیارم که همه تمام عکس‌ها رو ببینید. سرگی اسپیواک خیلی خوب شروع کرد، اینو خاک کرد. من اصلا کف کردم، گفتم وای. بعد شروع کرد گراوند پاوند، بعد این تو این اسکرامبلا دوباره بلند شد. در نهایت این یه لحظه ایستاده با هم دیگه مبارزه کردن. اینو بهش آلمیدا به اینو بهش یه ضربه زد سر و پا، چیزی که معمولا نمیبینیم، چون که آلمیدا بیشتر دوست داره پشتی و اینا بگیره. یعنی حتی مقابل کورتیس بلیدز اونو خاک کرد، پشتیگیره رو خاک کرد، برنامه‌اش اونه. ولی سر و پا به اسپیواک یه مقدار آسیب زد. اسپیواک یکم یواشه، البته خیلی الان بهتر شده، حیف شد. من بدم نمیومد این اسپیواک ببره، ولی الان هیچ دیگه سر و پا تو همون راند 1 بهش یه ضربه زدن، یه مقدار گیج شد. بعد
هیچی. این اگر درست یادم باشه دوباره بردش پایین، یه حالت تکداون مانند همون بالای داشت بهش ضربه میزد، یه حالت گراوند اند پاند مانندی کنج قفس فایتو تموم کرد. بعدش اومد تاماس پینال رو چالش کرد. همون حرفی که بهتون زدم وقتی که داشتم سال 2025 رو پیش بینی میکردم، میگفتم که آقا جان جونز منتظره که این ببره که بعداً بره با تاماس پینال مبارزه کنه و امیدواره که این تاماس پینال رو بزنه، چون که اگر جایلتون آلمیدا بیا تاماس پینال رو بزنه، اون موقع جان جونز میگه دیدی گفتم تاماس پینال اونجوری نبود که همه فکر میکردن، اون اندازه‌ای که همه فکر میکردن خوب نبود، اومد باخت. الان من به خاطر همین میخوام برم با الکس پریرا مبارزه کنم. داره این داستان رو کش میده جان جونز، داره هم یو اف سی یه مقدار به بازی میگیره، کمربند رو ول نمیکنه، میگه 30 میلیون میخوام، هم الکی داره بهانه میاره. این چیزی بودی که الان جان جونز امیدوار بوده و شاید هم بتونه یه مقدار واسه تاماس پینال مشکل ساز بشه. تاماس پینال هم سوپرمن نیست، یعنی میتونه چالش بدی باشه واسه تاماس پینال. بریم فایت بعدی. کوین هالند خاک تو سرت کنن مقابل راینر دریدر. دم راینر دریدر گرم. من فکر میکردم میاد یه مقدار واسه راینر دریدر مشکل میشه، ولی خیلی راحت بردش اصلا، یعنی یه چیزی که اصلا فکرش نمیکردم. فیوریت زیادی نبود راینر دریدر. من فکر میکردم حتی این شاید شانس برد رو داشته باشه، ولی این کوین هالند از اون کساییه که من قبلا بهش حمله کردم هیچی جدی نمیگیره، بی خیال میاد میره، اصلا حقته ببازی. یه لشکر سیاهی خیلی جالبی داره میشه این کوین هالند. هر کی داره میاد داخل یو اف سی میدم به میاد میزنه و اینجا میزنش میاد برو گم شو بیرون. هی میگن شخصیتش باله، میخنده صحبت میکنه، همش چرت و پرت هم میگه آخه توی قفس. مثلا ندیاس نیست که مثلا بزنه میگه زدمت اینجوری بخنده بادش، همین داره زر میزنه همینجوری تو فایت. انگار مثلا نشستید داره همینجوری یکی اصلا همینجوری دهنش میجنبه، همینجوری داره حرف میزنه، همش هم داره کتک میخوره. دمت گرم راینر دریدر. 2 تا باخت پشت سر هم توی وان چمپیونشیپ، کمربنداشو کامل از دست داد، باخت مقابل مالیخین. با وجود این اومد توی یو اف سی، فایت اولش خیلی سخت بود مقابل جرالد میشارد، این یکی رو برد. 2 تا برد پشت سر هم داره توی یو اف سی باید بگیم. ولی با وجود این من فکر میکنم خیلی ها میتونن واسش مشکل ساز بشن. البته الان دیگه نمیدونم خودی، الان بزن نگاه کنم، بستگی داره کیو بهش بدن. میدونین میتونه واسه بعضی مشکل ساز بشه، میتونه، ولی مثلا یکی مثلا پائولو کوستا خیلی واسهش سخته، یا مثلا رومان دولیزه میتونه واسهش سخت باشه. بعضیا میتونن واسهش سخت باشن. اگر بخوان بهش حال بدن میتونن یکی بهش بدن که از لازم مچاپ خوب باشه واسهش، که مثلا بیاد وارد بشه، وارد رنکینگا بشه. نمیدونم جک هرمانسون، مثلا بگیم جرد کنونیر، مثلا خیلی بخوام باش حال بدن. ولی خب به هر حال اومد برد، کی بهش بگیم بدن؟ آخه اونو میگه همچین آدم خیلی خفنی رو نزد، ولی شاید بد نباشه. من احساس میکنم جک هرمانسون داره اینجا چشمک میزنه، یا خیلی مثلا بخوام بهش حال بدن، چون که جک هرمانسون معمولا یو اف سی وقتی که یکی میخواد وارد شه اینو مثلا بهش میدن، ولی جک هرمانسون همشونو میزنه. احتمال میتونم بدم یه تاپ 15 بهش بدن، شاید هم یکی دیگه رو بهش بدن قبل از اینکه وارد تاپ 15 بشه. به هر حال دمش گرم، اومد برد، اومد خودشو داره خودشو توی جاهای سخت آزمایش میکنه. من اینو میگم، مثلا حتی با وجود اینکه باخته اومد اون آزمایش سخت رو انتخاب کرد، اومد وارد یو اف سی شد. آدم باید واقعا تحسینش کنه. دمت گرم اومدی، برد خوبی هم گرفتی. یعنی همزتم به این راحتی که تو اومدی اینو زدی نزد، تقریبا به همین راحتی، تقریبا به همین راحتی، راحت‌تر خاکش کرد. گند زدی کوین هالند، برو نمیخوام ببینم اصلا، خیلی آبروریزی بود. بریم فایت بعدی. پیتون تالبوت مقابل راونی بارسلوس. یکی از این استعدادهای بزرگ یو اف سی اومد قشنگ هایپشو کشت.
دمت گرم رانی بارسلوس، دمت گرم. همه زدش بودن، همه میگفتن USA. اومد قشنگ یه استعداد توپل UFC قشنگ اصلا خرابش کرد، اصلا زد تو سرش، گفت منفی 1100. یکی بچه‌ها گفته بود که آقا من منفی مثبت رو نمیفهمم. ببین بچه‌ها اینجا شما میتونید بفهمین سایت‌های شرط بندی میگن کی قراره ببره، کی شانس بیشتر داره ببره، کی شانس کمتر رو داره ببره. اونی که منفیه همیشه فیوریته، یعنی میگن شانس بیشتر رو داره که ببره. حالا 1100 یعنی چی؟ یعنی اگر یکی بیاد $1100 شرط بندی کنه روی طلبات، میدونی چقدر میبره؟ فقط $100 میبره. یعنی شما $1100 دارین ریسک میکنین و به خطر میندازین که فقط $100 ببرین. یعنی اگر طلبات میبرد، یکی $1100 گذاشته بود روی طلبات، $1200 میرفت میگرفت، اون $1100 خودش به علاوه اون $100 بردش. ولی اگر میباخت $1100 میباخت، اصلا ارزش نداره روش بازی کنی. ولی از طرف دیگه این مثبت 700 و معنی این چیه؟ بستم. یعنی اگر یکی $100 بذاره روی رانی بارسلوس، $700 میبره. $100 میذاری، اگر ببازی $100 تو باختی، ولی اگر ببری میری مثلا اونجا که مثلا شرط بندی کردی بهت $800 میدن. 800 $100 که خودت گذاشتی به علاوه $700 مثبت. متوجه الان چی میشه؟ مثلا بعضی وقتا خیلی‌ها مثلا حمزه چیماه فایت داره با یکی که همه میدونن میبازه، من شرط میذارم رو حمزه چیماه، من مطمئنم میبره. خب داستان همینه دیگه. اونی که منفیه، حتی اگر تو بیای ببری پول زیادی نمیتونی ببری. مثلا شاید اگر اینجوری باشه مثلا تو فقط $100 میتونی ببری و 1100 تا هم تازه باید بذاری و به خطر بندازی. آقا اومد هایپشو کشت، نشون داد که اصلا تیک داون دیفنس نداره. یکم لول حریفاشو سخت کردن، اومد تر زد. تیک داون دیفنس سوراخ، مثل همون چیز سیاهی که گذاشته یه طرف اینجا یه نقطه سیاه گذاشته جلو شکمش، یکی رو کمرش، اونجوری سوراخ بود تیک داون دیفنس. زرد هر موقع دلش می‌خواست می‌بردش پایین. تقریبا تو مایات تونی. البته تونی کجا تو کجا، تو خیلی مونده شکل تونی بشی. تونی با وجود اینکه رکورددار تعداد شکست توی UFC، هنوزم یکی از اون لژندای سبک وزن UFCه واسه خیلیا. آقا باخت با دسیژن. فایت بعدی زک ریس مقابل عظمت بکوئف. این بکوئف اومد اصلا حلواش کرد تو رانده گراوند اند پاوند. یه زیرگیری که بعد از اون بالا 2-3 تا مش زد، ولی گراوند اند پاوند اینا من جدیدن اینجوری دیدم توی UFC وقتی که یکی مش میزنه پس کله که غیر مجازه، اینا دیگه تو تصویر آهسته نشون نمیدن. حداقل 2-3 ضربه درست حسابی قشنگ زد اینجا پس کلهش که خطرناکه، میتونه هزار بلا سرش بیاد. اونجا غیر مجازه، 2 تا مش حداقل اونجا بهش زد اونجا، ولی تو صحنه آهسته نشون نمیدن، فقط ضربه‌ای که قشنگ می‌خورد تو فک و ایناش نشون میدادن. متاسفانه خیلی از داورا مثلا اینقدر ضربه زیاد میزنن اون پایین و مثلا 4 ضربه میزنن شاید یکیش بخوره پس کله، بعد داورا سخته واسهشون مثلا بپرن وسط بگن آقا مثلا آقا این خطا بود. خب اینم از این. بکوئف اومد برد. فایت بعدی بوگدان گوشکوف مقابل بیلی الکنا. گوشکوف که قرار بود با جانی واکر مبارزه کنه، ولی جانی واکر مصدوم شده بود، اینو آورده بودن داخل. در نهایت من توی راند دوم بیلی الکنا رو تموم کرد. بعدش اومد گفت که I hate you جانی، نفرت دارم از جانی، ولی خب در نهایت اومد برد دیگه. شاید دوباره فایتش رو با جانی واکر ست کنه، احتمال من میگم اونجوری کنه. فایت بعدی گراند داسون مقابل دیگو فیرا. همونجوری که می‌بینین گراند داسون فیوریت بود. من فکر می‌کردم دیگو فیرا بیاد ببره، ولی خب گراند داسون تقریبا همون تکنیک کشتیگیریه دیگه، همون تکنیک مثل خیلی از این کشتیگیرا. اومد اینو 3 راند کنترل کرد رو زمین و اینا، زیرگیری می‌کرد، به حریفاش میچسبه، شاید خیلی
جذاب نباشه سبک مبارزش، اومد برد با دسیژن. بعدش اومد بنیل داریوش رو چالش کرد. حالا گرند داستان تو رنکینگا کجاست؟ بزنید بریم نگاه کنیم با هم دیگه. گرند داستان اصلا تو رنکینگا نیست. داریوش نهمه. اگر داریوش بیاد با داستان مبارزه کنه، معذرت میخوام دیگه، عقل تو کلم داریوش نیست. چون که داریوش من احساس میکنم بعضی وقتا وقتی بعضیا چالنجش میکنن هیجان میاد سراغش. اصلا نباید با این داستان مبارزه کنه، مگه دیوانه است؟ باید بره با یکی از بالاتر خودش مبارزه کنه. خودش گفته یو اف سی میخواد به من حال بده. اگر بره با داستان مبارزه کنه واقعا دیوونه است داریوش. اصلا حقشه با بازی اگر بره با اون بازی کنه. یعنی دیگه به اون میگن حماقت. اصلا نباید بره با داستان. چه هر کی بیاد چالنجت کنه، تو شدی نردبون، شدی داری لشکر سیاهی. امیدوارم که اینجوری نشه. ما قشنگ چالنجش کرد که داریوش رو میخوام و فلان و اینا. داریوش هم معمولا اینجا بعضی وقتا اینجوری میگه منم میخوام شانس بدم به اون جوونا، اینجوری من خودم اینجوری انگیزه بهم داده میشه. بابا بی خیال تو رو خدا، برو با یکی، اگه یک شانسی میخوای داشته باشی دوباره مثلا برگردی تو اون تاپ 5، برو اون کارو انجام بده، وگرنه اصلا حقت نیست واقعا. به هر حال آقا فایت بعدی کارول روسا مقابل آیلین پرس. اینم من فکر می‌کنم کارول روسا ببره. این دختره اومد برد، آخرش هم شروع کرده با باستنش رقصیدن. این تنها چیزی که واسه ارائه دادن داره اینه که پشتشو بلرزونه، تورک کنه به قول انگلیسی. البته خب اینم بگم خوب اومد کارول روسا رو برد. فکرش نمی‌کردم بیاد کارول روسا رو ببره. کارول روسا پانیو تو فایت قبلی اصلا زده بود خونین و مالین کرده بود. همینطور آیرینی آلدانا که قبلا با آماندا نونز 5 راند مبارزه کرد، اونم زد لاتو پار کرد، باخت، ولی باز اون لاتو پار کرد. این آیلین پرس اصلا یکم پاهاش فقط اذیت شد توی این فایت. یعنی خوب بود، میتونه الان مثل یه آینده‌ای ببینمش توی این از این بهتر بود در نهایت دیگه. الان میاد داخل رنکینگ‌های دخترها. همین الان فکر کنم بود اصلا کلا. بذارید نگاه کنم. کاروروسا الان 8م بود. آیلین پرس 13م بود. الان میاد 8م. میاد وارد میشه دیگه، میاد 8م. هالی هولم هم که دیگه اینجا نیست. فایت بعدیش که این بالاییاست دیگه، یا میسی شیسانه یا نورما دومانت، یکی از اینا. به هر حال شاید موقع مهم نباشه. فایت بعدی موین غفوروف واسه برادرای تاجیک. گفتم موین میاد میبره، اومد برد. فکر کنم هر سه راند 3 تا یک بار ناک داون کرد ناکامورا رو. یه بار تو راند 1، یه بار تو راند 2، یه بار تو راند 3. ناکامورا اصلا شوکه شد، بدون شکست بود، اومد بود وارد شد، مثل یکی از این استعدادهای بزرگ ژاپنی. موین غفوروف اومد بردش. خیلی خوب بود، تجربه داره، همونجوری که میگه آندرداگ خیلی سنگینی هم بود غفوروف. به هر حال من فقط موندم این غفوروف اصلا بهش میخوره فلای ویت باشه، یعنی باید بره کلاس وزن پایینتر. اون تگیر اولانبکوف هم تیمی حبیبینا قدش اندازه کوین هالنده، اینقدر درازه، داره تو پایینترین کلاس وزنی یو اف سی مبارزه میکنه. بعد این قدش کوتاست، داره تو یک کلاس وزنی بالاتر مبارزه میکنه. بعد همچین هم اینجوری نیست که مثلا موین غفوروف ماهیچه‌ای باشه. مثلا این ناکامورا همش ماهیچه بود. موین غفوروف جسش کوچیکه ولی شکم داره، یعنی اینجوری نیست که مثلا ماهیچه‌ای باشه. یعنی من احساس میکنم حتی میتونه بره یک کلاس وزنی حتی پایینتر. این مثلا همین همتیمی حبیبینا شاید خودش نخواد، شاید مثلا دوست داره نمیخواد، شاید بدنش اذیت بشه، ولی احساس میکنم اونایی که هم وزن اینن معمولا شاید یک کلاس وزنی برن پایین. من میگم یکم شکم داره، ولی دمش هم خیلی خوب بود. اومد الان 2 تا برد پشت سر هم داره. آیندهشو توی یو اف سی اومد تضمین کرد. الان 2 تا باخت، الان 2 تا برد داره. دمش گرم، بهش تبریک میگم، عالی بود. آدمای زیادی نبودن که فکر میکردن ببره، اومد خیلی قاطعانه اومد برد ناکامورا رو. آره دمت گرم، تبریک بهش میگم. فایت بعدی ریکی تورسیوس مقابل برناردو سوپای. تورسیوس از اون چیزی که فکر میکردم شاید بهتر ظاهر شد. راند 3 خیلی بال بود، راند 3 خیلی بزن و این ور اونوری بود، ولی در نهایت سوپای اومد با دسیژن بردش. فایت قشنگی بود.
ولی نمیدونم سوپای احساس میکنم شاید یکم باید راحت‌تر بیاد ببرش. فایت اول تاگیر اولانبکوف مقابل کلیتون کارپنتر، برد نسبتا راحتی بود واسه تاگیر اولانبکوف. کلیتون کارپنتر بدون شکست بود، ولی خب تو گرپلینگ تیم حبیبینا قویه. بعد یه فایت سراندی بود، بعدش هم نکته جالب اینه که این تو رنکینگ‌ها 11ام، این اصلا تو رنکینگ‌ها نیست. اینو اول بهش دادن. حالا مطمئنم الان شاید بعضیا بیان میگن آقا بهش حریفا فایت‌ها رو قبول نمی‌کردن، ولی باید یه حریفی بهش بدن که هم سطح خودش باشه توی رنکینگ‌ها. یعنی به زودی این آقای تگیر باید بیاد با یکی مبارزه کنه که توی رنکینگ. بعدش اومد آخه الکساندر پانتوژا رو تقریبا چالش کرد، گفت من دارم میام، ولی آخرش گفت که آقا من باید 2 تا برد بیام بگیرم، شاید انشالله تا آخر سال. به تیم الیوت که باخته. استیورسگ مثلا، استیورسگ یا نه دارم بنتم ویت رو نگاه میکنم یا نه آره یکی از اینا. چارلز جانسون هم شاید بد نباشه. به هر حال یکی که تو رنکینگ‌ها نزدیک خودش باشه یا یکی از این بالاتر. شاید مانلکه بد نشه، نمیدونم اونجوری بشه یا نه، یا تاتسورا تایرا. به هر حال آقا بچه‌ها چیزی بود که تو این ویدیو می‌خواستم بگم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه بچه‌ها. دم همتون گرم. لایک و سابسکرایب فراموش نکنید بچه‌ها. دمتون گرم. شیر کنید ویدیو رو. مواظب خودتون باشین. خداحافظ.